به نام خداوند بخشنده و مهربان. الحمدلله و الصلاة و السلام علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، درس تجوید را از کتاب تجوید تصویری که مؤلف آن دکتر ایمن رشدی سوید می باشند دوام می دهیم و موضوع امروزه الحرفان الملتقیان، یعنی برخورد دو حرف. در این موضوع مقدمه تعریف ادغام را دیده می‌بریم. حالتهای برخورد دو حرف: یکمش متماثلان، یعنی حرفهای با هم مانند. دوم متجانسان، یعنی حرفهایی که جنس مخرج آنها یک باشد. سیوم متقاربان، یعنی حرفهایی که در صفت یا مخرج با هم قریب هستند. و این چنین چهارم متباعدان، یعنی حرفهایی که در صفت یا مخرج از هم دور هستند. اینها را دیده می‌بریم. معنای لغوی ادغام این درآوردن می باشد. در زبان عربی چنین میگویند: لجام را در دهان اسب ادغام کردم، یعنی آن را در دهانش درآوردم. و این چنین گفته اند: شمشیر را در غلافش ادغام کردم، یعنی درآوردم. و معنای اصطلاحی ادغام این پیوست شوی حرف ساکن به حرف حرکتدار است تا آنها به یک حرف تشدیددار و از جنس حرف دوم تبدیل یابند و صدا از مخرج آنها یک جا بلند شود، مانند ولیکتب بینکم. ببینید، حرف یکم حرف به حرکت است و حرف دوم باشد با حرکت است. در این حالت حرف یکم را به حرف دوم در آورده می خوانیم: ولیکتب بینکم. و مثال دیگر: لهم الطائفه. ببینید، حرف یکم حرف تا به حرکت است و حرف دوم باشد حرف تا با حرکت است. هنگامی که حرف تا به حرف تا وامی خورد، حرف تا را به حرف تا در آورده می خوانیم، یعنی حرف تا را نمی خوانیم، حرف تا را باشد دو تا کرده می خوانیم: لهم الطائفه. و این سبب در بالای حرف تا تشدید است. این است ادغام. در مثال یکم حرف‌های اخیله بودند و در مثال دوم باشد حرف‌هایی که از یک مخرج هستند. دو حرف با هم مانند. آنها دو حرف باشند که در مخرج و صفت با هم موافقند. پس اگر دو حرفی که در صفت و مخرج با هم موافق باشند یک جا آیند، حرف اول از آنها با ساکن و حرف مدی نباشد، ادغام آنها واجب می گردد، مانند وقد دخلوا. ببینید، حرف دال به حرکت است و حرف دال دوم باشد با حرکت است. در این حالت ادغام میکنیم. حرف دال یکم را به دوم در آورده میخوانیم: وقد دخلوا. بل لا تکرمون. بل لا تکرمون. یدرککم. یدرککم. یکرهن. یکرهن. یعنی حرف یکم را نمیخوانیم، حرف دوم را باشد دو تا کرده میخوانیم. ببینید، حرف یکم را نمیخوانیم، بل لا نه، ولیکن میخوانیم بل. حرف دوم را دو تا کرده میخوانیم. و اگر حرف اولی آنها حرکت دار یا حرف مد باشد، پس ادغام نمی شود، مانند ببینید یعلم ما. در اینجا حرف یکم با حرکت آمده است، به این سبب ادغام نمی کنیم. آن حرکتی که در بالای این حرف هست می خوانیم یعلم ما فی یوم. در اینجا نیز حرف یا همچون حرف مد آمده است، به این سبب خودش را می خوانیم فی یوم. و مثال آخر اصبروا و صابروا. ببینید، در اینجا حرف واو همچون حرف مد آمده است، و این سبب در اینجا ادغام نمی کنیم، بلکه هر یکی آن را علیحده می خوانیم: اصبروا و صابروا.
حرف های هم جنس آنها دو حرفی هستند که در مخرج اتفاق و در بعضی صفتها با هم تفاوت دارند. پس اگر دو حرفی هم جنس با این صورت یک جا شوند، حرف اولی آنها ساکن باشد، ادغام واجب می گردد. مانندی وقد تبینه. ببینید حرف یکم حرف دال است، حرف دویم حرف تا. این حرف ها مخرجشان یک است. در چنین حالت حرف دال را نمی خوانیم و حرف تا را باشد دو تا کرده می خوانیم. وقد تبین. ادغام متجانسین از جهت برخورد دو حرف همجنس 8 صورت را در بر می گیرد. یکم حرف زل با حرف وا خورد، چنین خوانده می شود اذ ظلمتم. ببینید حرف زل را نمی خونیم و حرف وا را باشد دو تا کرده می خونیم. دویم حرف دل با حرف تا، قد تبینه. سیوم حرف تا با حرف دل، اثقلت دعوا. در اینجا حرف تا را نمی خونیم و حرف دل را دو تا کرده می خونیم، اثقلت دعوا. و چهارم حرف تا در تا، یعنی که بعد از حرف تا اگر حرف تا آید، فآمنت طائفه. حرف تا را نمی خونیم و حرف تا را باشد دو تا کرده می خونیم. و حالت پنجم باشد حرف لام با حرف را. در مذهب امام فرا این حرف ها از حرف های متجانسین به شمار می روند. مانند قل ربی. ببینید حرف لام را نخوندیم، حرف را دو تا کرده خوندیم، قل ربی. اما در مذهب سیبویه باشد این حرف ها از ادغام متقاربین واجب به شمار می روند. حالت ششم این حرف ث با حرف ذل. ببینید اگر حرف ث با حرف ذل روبرو شود، یلحظ ذلک، حرف ث را نمی خونیم، حرف ذل را دو تا کرده می خونیم، یلحظ ذلک. و حالت هفتم حرف ب در حرف میم، ارکب معنا. ببینید حرف ب را نخوندیم و حرف میم را دو تا کرده خوندیم، ارکب معنا. و حالت هشتم این حرف تا با حرف تا، یعنی اول حرف تا آید بعد حرف تا آید. در چنین حالت ادغام ناقص به شمار می رود، زیرا حرف قوی به پرگی در حرف ضعیف نمی درآید. یعنی حرف تا حرف قوی است و حرف تا حرف ضعیف است، به پرگی نمی درآید. پس اینجا تای ساکن را در تا ادغام کردند، اما صفت اطباق از آنها باقی می ماند که خواننده زبانش را در تای به قلقله مطابق کرده، سپس آن را از تای حرکت دار دور می سازد. مثال ها را بینید. اگر اول حرف تا آید بعد از آن حرف تا آید، در اینجا از مخرج حرف تا آغاز می کنیم و به مخرج حرف تا تمام می کنیم. احطت، بسطت، فرضتم، فرضت. خلاصه در چنین حالت حرف تا که حرف قوی است پره به حرف تا نمی درآید، بلکه خواندن را از مخرج حرف تا آغاز می کنیم و از مخرج حرف تا تمام می کنیم. ببینید حرف تا ساکنش ظاهر نیست، به این سبب قلقله نمی کنیم. اگر قلقله کنیم احط تو خطا می شود، به این سبب به قلقله می خونیم احط تو. حرف های متقاربین آنها دو حرفی هستند که مخرج و صفتهایشان با هم نزدیکند، مانند حرف قاف و حرف کف. در چنین حالت حرف قاف را نمی خوانیم و حرف کف را دو تا کرده می خوانیم. مثال نخلقکم. ببینید حرف قاف را نخوندیم، حرف کف را دو تا خوندیم.
فقد ضل فقد ضل كذب الثمود كذب الثمود. ادغام حرفهای متقاربین. ادغام حرفهای متقاربین یکم موضوع اتفاق، یعنی علماء در این اتفاق دارند، و دوم موضوع اختلاف، یعنی در بین علما اختلاف است و آنها را دیده می‌بریم. حرفهایی که در متقاربین بودن آنها اتفاق دارند، یکم حرف لام با حرف را می باشد. در مثال وقر ربی حرف لام را نمی خونیم، را باشد دو تا کرده می خونیم وقر ربی. و دوم حرف قاف و حرف کف در سخن خداوند الم نخلقکم. حرف قاف را نمی خونیم، حرف کف را باشد دو تا کرده می خونیم الم نخلقکم. و حرفایی که به ادغام متقاربین بودن آنها اختلاف دارند، یکم در این مورد در علم قرائت چنین ذکر شده است: ادغام حرف دال به حرف دا. ببینید حرف دال به حرف دا. فقد ضل در ادغام حرف تا و حرف ث. کذب الثمود در روایت حفص از عاصم در این موضع ها اظهار آمده است، یعنی این روایت است که ما به آن میخونیم، به این سبب ما در اینجا ادغام نمی کنیم، ما میخونیم فقد ضل، جدا جدا میخونیم کذبت ثمود. و موضوع دیگر حرفهای متباعد، یعنی از هم دور هستند. آنها دو حرفی هستند که مخرج و صفتهایشان از هم دورند، مانند من آمن. مخرج حرف نون این سر زبان را در کام رسانیم و مخرج حمزه باشد این پایان حلق است، که وقتی که چنین حرفهایی که مخرجشان دور است وا میخورند اظهار کرده میخونیم من آمن انعمت علیهم یؤمنون تشکرون. در تمام قرائت ها حکم اینها اظهار می باشد. فایده: علامت ادغام کامل در ضبط، شکل گذاری، علامت گذاری قرآن کریم، خالی گذاشتن حرف اول از ساکن و تشدید گذاشتن حرف بعد از آن می باشد، مانند یدرککم. در اینجا علامت های قرآنی ادغام چنین است که حرف یکم ساکنش ظهور نیست و حرف دوم باشد با تشدید آمده است. ببینید حرف یکم ساکنش ظهور نیست، حرف دوم باشد با تشدید آمده است. حرف یکم ساکنش ظهور نیست، حرف دوم باشد با تشدید آمده است. این علامت های قرآنی است. و فایده دوم، علامت ادغام ناقص در ضبط مصحف شریف، خالی گذاشتن حرف اول از ساکن، یعنی ساکن نگذاشتن حرف اول و تشدید نگذاشتن حرف بعد از آن می باشد. ببینید در اینجا ادغام ناقص است. ما در بالا گفته بودیم که حرف تا حرف قوی است و این سبب به پررگی به حرف تا نمی دراید بلکه قسما می دراید. در چنین حالت ببینید ساکن حرف تا را ننویستند و حرف تا را باشد به تشدید نویستند و این ادغام قسما می باشد. و بیاید بار دیگر مثال ها را بخوانیم. احطت، بسطت، فرطتم، فرطت. در وقت خواندن این کلمه ها از مخرج حرف تا خواندن را آغاز میکنیم و از مخرج حرف تا خواندن را تمام میکنیم. با همین درس امروزه را به انجام میرسانیم. سبحانك اللهم و بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.